همانطوری که در این اعتقاد هستیم که در ایران به ظاهر دموکراسی وجود نداره و دیکتاتوری هست و آزادی بیان نیست و کسی نمیتونه ابراز وجود بکنه و حق خودش رو بخواد و از این حرفا، به همون اندازه هم در اروپا و آمریکا و جهان غرب و سایر کشورهای این کره زمین هم چیزی به نام دموکراسی وجود نداره. آن چیزی که هست قدرت و زوره. شما ایرانیانی که از ایران میان بیرون، میان اروپا و آمریکا، اینا از روز اولی که وارد آمریکا و اروپا میشن دهنشون میبندن، هیچ چیزی رو زیر سوال نمیبرن و هر قانونی که بر اونها تحمیل میشه کاملا میپذیرن. هر چیزی که این کشورهای غربی بخوان برای مهاجرین داشته باشن، شما بخوای اینجا تبعه بشی، بخوای سیتیزن بشی، هر چی بخوای بشی، شما باید تابع بیچون و چرای تمام قوانین اینجا بشی. و ایرانی‌ها چون در اینجا هیچ چیزی رو زیر سوال نمیبرن و با همه چیز و هر چیزی میسازن، دل خودشون رو خوش میکنن که اینجا دموکراسی وجود داره، چون کاری نمیتونن بکنن. منتها تو ایران خب همه هارت و پورت میکنن، همه نمیدونم همه چیز دان هستن و همه میخوان همه چی رو تغییر بدن. به خاطر همینه که تو ایران احساس میکنن که دیکتاتوری دموکراسی وجود نداره و مثلا در اروپا و آمریکا دموکراسی وجود داره، در حالی که چنین چیزی نیست. تو همین کشورهای اروپایی و آمریکایی اگر شما بخوای کوچکترین حرکتی، کوچکترین عملی، کوچکترین عکس العملی برخلاف اون قوانین حاکم انجام بدی، بخوای کوچکترین خطری برای سیستم و نظام حاکمیتی به وجود بیاری، با تمام قوا شما را سرکوب خواهند کرد و دیگه حداقلش اینه که یختون میگیرن و از کشور پرتابتون میکنن بیرون. و هیچ آزادی که بگی آزادی بیان داری، نمیدونم دموکراسی وجود داره، برابری و عدالت وجود داره، هیچ کدام از اینا حقیقت نداره. شما باید تابع تامل اختیار سیستم باشی و هر چی سیستم گفت بگی چشم. و اگر بخوای چیزی رو زیر سوال ببری، اون موقع با جون خودت بازی خواهی کرد و به هیچ وجه هم نمیتونی اعتراض بکنی. اگر بخوای اعتراض بکنی، بخوای به قول معروف بیای تو خیابون اعتراض بکنی بدون اجازه و آشوب و چیزا راه بندازی، با یه تیر خلاصت میکنن.